موزه هنرهای تزئینی مسکو، نمایشگاهی با عنوان داستان فرش‌های روسی، مروری بر تاریخچه هنر قالی‌بافی در روسیه، هنری که قدمت آن به سده 15 میلادی باز می‌گردد، زمانی که بافت فرش از طریق تجارت با وایکینگ‌های شمال اروپا وارد شوروی شد. 7 سالن در این موزه کلیدی‌ترین الگوها و طرح‌های فرش‌های روس را به نمایش گذاشته است. الگوهایی که از صنعت، کشاورزی و نظامیگری الهام گرفتند. سوفیتسکی کاور، это такой очень интересный микс. هر کدام از این فرش‌ها محصول هنر اعلای قالی‌بافی هستند. فقط از لحاظ بصری مهم نیستند، بلکه از لحاظ تکنیکی منحصر به فرد هستند. هر کدام از قومیت‌هایی که پیش از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی در صنایع دستی به مانند قالی‌بافی مشارکت داشتند، تأثیرات خود را بر روی این هنر گذاشتند. حالان که بسیاری از این فرش‌ها از طرح‌های قفقاز و ترکستان نیز هویت یافتند. الان ما در سالن داغستان هستیم. عیار سنتی داغستان ارزشمنده، اما رسوم فرش بافی اصیل شوروی اون رو تغییر داد. یعنی حالا ما با فرش داغستان روس مواجه هستیم. هندسه نقوش تغییر کرده و برخی نمادها نامفهوم به نظر می آیند. در واقع نمادها دیگه سنتی نیستند، بلکه بازتعریف شدند. در بخش‌هایی از این نمایشگاه نمونه‌های نخ‌ها، فرایند رنگ‌رزی و مراحل تولید فرش به نمایش گذاشته شده. در اینجا بهترین نمونه‌های تولید انبوه از فرش‌های قدیمی با الگوهای شوروی سابق توجه فعالان بازار و طراحان داخلی را جلب کرد. اولش جوان‌ترها از عکس این قالی‌ها برای پس‌زمینه گوشی‌هاشون استفاده می‌کردن و فقط در حد یک سرگرمی بود. اما الان می‌بینم که طراحان دارن این فرش‌ها رو با دکوراسیون مدرن ادغام می‌کنن. در واقع با عنوان یک عنصر جداگانه شیک به نظر می‌رسن. از فرش داغستان تا سوماک و تا فرش تاباساران، مجموعه ای از قالی‌های 1000 ساله قدمت این هنر کم نظیر را به مخاطب یادآور شدند. نیلوفر منصوری.